با یک خمیر فوق‌العاده راحت و بی‌نظیر اومدم که باهاش میتونید فطایر پنیری، پیتزا یا پیراشکی آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. بافت این خمیر فوق‌العاده میشه. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. میخوایم با هم یه فطایر پنیری یا خوش بافت آماده کنیم. بریم که درستش کنیم. 1.5 لیوان فرانسوی آرد سفید رو داخل ظرف میریزیم. من از قبل آرد رو دوبار الک کردم. نصف قاشق غذاخوری خمیر مایع خشک فوری بهش اضافه میکنیم. نصف قاشق مرباخوری بیکینگ پودر بهش اضافه میکنیم و 3 قاشق غذاخوری شکر که شما میتونید این مقدار رو کمتر استفاده کنید یا بیشتر، و اگر برای پیتزا یا پیراشکی خواستید درست کنید میتونید که میزان شکر رو خیلی کمتر کنید، اما حذفش نکنید چون باعث فعال شدن خمیر مایع‌تون میشه. مواد خوش رو یه مقدار با هم مخلوط میکنیم و بعد 1/4 لیوان فرانسوی ماست تازه شیرین رو اضافه میکنیم. بهتره که ماستتون خیلی زیاد آبدار نباشه. و بعد 1/8 لیوان فرانسوی روغن مایع اضافه میکنیم. اگر دوست داشتید میتونید مقدار روغنتون رو هم یک مقدار بیشتر بریزید. و بعد به طور تقریبی ما از شیر ولرم استفاده میکنیم. شیر حتما باید ولرم باشه، نه داغ باشه نه سرد باشه. کم کم به موادتون اضافه میکنید تا زمانی که خمیر وسط ظرف جمع بشه. ببینید به هیچ عنوان خمیرتون نباید خیلی زیاد شل یا انقدر خشک باشه که آرد خشک داخل ظرف بمونه. شما زمانی که خمیرتون رو هم میزنید باید کل آرد بچسبه به خمیرتون و آرد خشکی داخل ظرف باقی نمونه. اما شیر هم خیلی زیاد اضافه نکنید که خمیرتون خیلی شل و چسبنده بشه که بعد مجبور بشید که باز آرد بیشتری اضافه کنید. کم کم که اضافه کنید دستتون میاد. ببینید من حدودی تقریبا نصف لیوان فرانسوی شیر اضافه کردم. برای شما ممکنه کمتر یا یه مقدار بیشتر استفاده بشه. بعد از اینکه خمیر جمع شد با دست شروع میکنم به ورز دادن در حدی که خمیرم کاملا لطیف و یک دست بشه. ببینید همچنان به ورز دادن ادامه بدید. اگر اولش خمیرتون یه مقدار چسبناک هست به هیچ عنوان آرد اضافه بهش نزنید. با ورز دادن چسبندگی خمیر از بین میره. حالا من خمیرم رو میذارم داخل ظرف، روی خمیر رو میپوشونم و در یک محیط نسبتاً گرم قرار میدم تا خمیرم یه مقدار حجم بگیره. حدوداً 1.5 برابر حجم بگیره کافیه. بعد از اینکه خمیر حجم گرفت شاید برای شما حدود نیم ساعت تا 1 ساعت زمان ببره که خمیرتون کامل حجم بگیره. ظرف رو که میخوایم داخلش این فطایر رو آماده کنیم من یه مقدار با کره کف ظرف رو چرب کردم و از خمیر یه مقدار بر میدارم. کف دستم این خمیر رو باز میکنم و یه مقدار پنیر خامه‌ای وسط خمیر قرار میدم. اندازه این گوله ها بستگی به سلیقه شما داره. اگر خواستید میتونید این توپک ها رو یه مقدار کوچیک‌تر بگیرید یا از چیزی که من درست کردم بزرگتر. این دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. اگر احساس کردید که کار با خمیر یه مقدار براتون مشکله و خمیر یکم چسبنده است، کف دو دستتون رو حتما چرب کنید تا راحت‌تر بتونید کار رو ادامه بدید. من فر رو از قبل با دمای 200 درجه خوب گرم کردم. همونطور که میبینید توپکا رو چیدم، روی توپکا رو با شیر رومال کردم و یه مقدار کنجد پاشیدم و گذاشتم داخل فر به مدت حدوداً 20 دقیقه. وقتی که کل نونتون رنگ گرفت آماده است و باید از داخل فر خارج کنید. دوستان اگر که احساس کردید که روی نونتون یه مقدار دیگه باید رنگ بگیره اما زیرش کاملا طلایی شده و برشته شده، میتونید گریل بالا رو 1-2 دقیقه روشن کنید. بعد از اینکه نون رو در آوردم من با یه مقدار عسل رقیق شده روی نون رو رومال کردم تا شکیل‌تر و زیباتر بشه. اگر این آموزش رو دوست داشتید مطمئنم که از دیدن این ویدیوها هم خوشتون میاد. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.